سلام و درود. با 27مین ویدیو از سری آموزش‌های رایگان 0 تا 100 اکسل در خدمت شما هستم. اگر یک لیست بزرگ مثلا چند صد هزار نفر به شما بدن و بخوان نام و خانوادگی اونها رو از هم دیگه تفکیک بکنین چیکار میکنین؟ تا انتهای ویدیو با ما همراه باشین تا روشمون رو به شما آموزش بدم. اگر به تازگی با کانال ما آشنا شدین به شما پیشنهاد میکنم که سری آموزش‌های اکسل رو از ابتدا تماشا بکنید که لینک پلیلیست رو در انتهای ویدیو و در توضیحات زیر همین ویدیو براتون قرار دادم. توصیه میکنم که حتما این آموزش‌ها رو بعد از اتمام تماشای ویدیو در اکسل تمرین بکنید تا در خاطرتون بمونه. سلام و درود مجدد خدمت شما عزیزان. در جلسه قبل یاد گرفتیم که چطور با توابع لفت و رایت و میت یا ترکیب از اونا متن یک سلول رو تفکیک کنیم به بخشایی که مد نظرمون هست. ولی حتما توجه کردیم که بیشتر اون روش کاربردش در این بودش که ما دقیقاً بدونیم که مثلا از چندمین سلول میخوایم جدا کنیم، از چندمین شروع بشه یا به چندمین خاتمه پیدا کنه و وقتی که مثلا تمام سلول‌های ما یه روال قابل پیش بینی داشته باشن، مثلا شماره کارت بانکی که میدونستیم که همه کارت بانکی 4 بخش 4 رقمی دارن و خیلی راحت میتونیم فرمول بنویسیم که برای هزاران سلول هم این هم اجرا بشه. اما حالا میخوایم یاد بگیریم که چطور سلول هایی که روالشون قابل پیش بینی نیستش رو تفکیک بکنیم. من یک شیت جدید برای شما آوردم. فرض میکنیم نام خانوادگی افراد رو داریم و میخوایم اون رو تفکیک کنیم و واضح هستش که همیشه نام و نام خانوادگی یک روال مشخصی نداره، هم تعداد حروف نام و هم تعداد حروف نام خانوادگی متفاوت هستش. پس باید یه الگوی جدید اینجا پیدا کنیم. حالا ما فرض میگیریم که نام ها همه یک بخشی هستن. حالا برای نام های دو بخشی هم بعدا راهکارهای دیگه میشه پیدا کرد. ما اینجا نگاه میکنیم میبینیم بعد از هر نام و بین اون با نام خانوادگی خب یک کاراکتر فاصله داریم. پس اگه بتونیم این کاراکتر فاصله رو پیدا کنیم میتونیم از هم دستورهای قبل هم برای تفکیک اون استفاده کنیم. تابعی که ما اینجا استفاده میکنیم تابع find هست که از اسمش مشخصه برای پیدا کردن یک چیزی هستش. حالا ما برای اینکه این دستور براتون واضح تر بشه به صورت ترکیبی تابعش رو نمی‌نویسم. دستور find توی این ستون براتون می‌نویسم و بعد با دستور بعدی ترکیبش میکنم. اینجا خیلی راحت تایپ مساوی find میگه که چه متنی رو میخواییم پیدا کنیم، نمیشه find text. من میزنم یک کاراکتر خالی و کاراکتر جدا کننده. میگه کجا میخواین این کار رو انجام بدید. توی این خونه اول که نام خانوادگی ترکیبی وجود داره و پرانتز رو میبندم. میبینید که شناسایی که از کاراکتر فاصله 4مین حرفمون هستش که اگه اینو برای پایینی هم تکرار کنم میبینید که همه رو شناسایی کرد. مثلا در کوروش شیرازی 8مین حرف کاراکتر فاصله هستش. خب احتمالا حد زدیم وقتی ما میخوایم نام رو جدا بکنیم این شماره خونه ای هستش که اون کاراکتر فاصله دوش قرار گرفته. پس اگه یه دونه از این کم بکنیم تعداد حروف نام ما در میاد. پس با همون روشه قبلی حالا رایت و مید و هر کدوم که بود من از مید استفاده میکنم. میزنیم مید و پرانتز باز. میگه تکستتون چیه که میخواین تفکیکش کنین، انتخابش میکنین سلول رو و میگه حالا شماره‌ای که میخواد شروع بشه چیه. چون از اول این حروف شروع میشه یک رو من میزنم و کاراکتر جدا کننده میگه چند تا خونه میخوایم بریم جلو. حالا همونه که بهتون گفتم دیگه با فایند پیدا کرده بودیم. این خونه رو انتخاب میکنم، منهای 1 میکنم که در واقع تعداد حروف نام ما هست. اینتر میکنم. میبینید که خیلی راحت نامو شناسایی کرد که اگه اینو تا انتها هم بکشیم تمام این نام خانوادگی به طرز صحیح تفکیک شد. قبل از مشاهده ادامه آموزش اگر که این آموزش ها براتون کاربردی هستش لطفا لایک بکنید تا ما متوجه بشیم و حتما کانال رو سابسکرایب بکنید تا ادامه آموزش ها رو از دست ندیم.
اگر اون زنگوله کنارش هم فعال بکنید به محض تولید ویدیوهای جدید با نوتیفیکیشن یوتیوب از اونها مطلع میشید و به سرعت میتونید آموزش رو ببینید. و حالا برای جدا کردن نام خانوادگی باید حالا چیکار کنیم؟ از این کاراکتر جدا کننده به بعد رو انتخاب کنیم. پس من دوباره مید رو مینویسم، تکستمون هم که انتخاب میکنم، میگه از چه خونه شروع بشه. از همین خونه که با فایند پیدا کرده بودیم انتخابش میکنم. حالا اگر که میگم این فرمول جداگانه ننوشته بودیم بعد تو همینجا به جای 33 تایپش میکنیم دفتر فایند رو. و کارکتر جدا کننده میگه چند تا میخوایم بریم جلو. حالا اینجا این نکته وجود داره، هم با یک تابع به شما نشون میدم که چطور دقیقاً بدونین چند تا باید بریم جلو. حالا ما فرض میکنیم که اینجا نیازی ما نداریم و نوع کاربرد اونجوری هستش که مثلا پیش بینی میکنیم که نام خانوادگی مثلا بیشتر از دیگه 10 حرف مثلا نباشه. من عدد 10 رو انتخاب میکنم و اینتر میکنم و میبینید که نام خانوادگی رو جدا کرد. اما خب خیلی جاها این کار درست نیست و به دلایلی باید ما دقیقا بگیم چند تا خونه برو جلو. پس من اینو پاک میکنم. توی این بخش دوم به جای اینکه بگیم 10 کاراکتر بخوام بگیم دقیقاً چند کاراکتر. حالا ما اینجا یک تابع کمکی دیگه نیاز داریم که تعداد کاراکترهای یک متن رو پیدا کنه و اونم لن هستش که این هم در زبانهای برنامه‌نویسی مختلف استفاده میشه و شاید قبلا باش آشنا شده باشید. پس من اینجا به جای عدد 10 میدانم که اول میخوایم چیکار کنیم. یه لن مینویسیم، تعداد کل حروف این متن رو برای ما در میاره. خب حالا ما که به تعداد کل این حروف نمیخوایم بریم جلو، تعداد نام خانوادگی میخوایم بریم جلو. تعداد حروف نام رو ما اینجا میتونیم در بیاریم، منهای کل اون بکنیم که اینجا نوشته بودیم. تعداد نام کاراکتر نام خانوادگی در میاد دیگه. پس میزنم منهای لن نام که تو سوسن نام جداگانه در آورده بودیم، اینتر میکنم. میبینید که نتیجه رو گرفتیم دوباره و البته به طرز حرفه‌ای کاملا نام خانوادگی برای ما جدا شد. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو با ما همراه بودید. آموزش‌های ما ادامه داره، پس حتما کانال رو سابسکرایب بکنید تا آموزش‌های بعدی رو از دست ندید. فعلا به شما پیشنهاد میکنم یکی دو تا از آموزش‌های مرتبط رو که براتون اینجا قرار میدم تماشا بکنید. خوشحال میشم که کامنتاتون رو زیر ویدیوها بذارید و نظرات خوبتون مطلع بشم. شاد باشید. خدا نگهدار.